ابلها مردا عدوی تو نیستم من، انکار تو هم. بعد تاریخ و ترک سیگار مرض عادی میشه واسه جماعت بیمار، مثل درد پریود و یه کمی بیشتر داری میمیری، ادای زنده ها رو در نیار، لکه خون گوش لبت چسبیده وردار، من و این خانوم رابطه‌ای نداریم سرکار، باید بلند بگی ولی خوشاش بند شدی، به تو هیچ ربطی نداره شعار رو دیوار، میخوان خانومای اون اصلا تفکیک شد، بوشون لابی یهود ببینن و تحریک شد، و مسیح لات و دم کوچه با دستمال یزدی، به قول مریم هول نیچه تو لباس کردی، حاله مقدس رو سر مترسک، یکی بزغاله میبینه همه رو یکی هم شک، همه سیر و مغز پیر و انقلاب مخملی، شریک کت شلواری و چگوارای فکری، سیاسیای مست و مستای معتقد، دکتر و پروفسور با پیشوند سید، مفتی بی ریشه و ریشه مفتی امت گشنه، کرم و کلام کذب و کشف و کتاب کهنه، دولت بیما ملت بیزار مدیر غائب، جوون و جلق و جهاد اکبر و امام نائب، شهید زنده و زنده های مرد بی کفن، چماق و چراغ دین چلغوزای بی وطن، فردوسی خط امامی با سربند یا زهرا، حافظ یه بسیجی کلک به دست سر کوچه ها، حقوق بشر بی حق حرفای شیرین، تطبیق مسجد با نمای کاخ سفید کرملین، فمینیست مردون حق زن میشه بازیچه، فالاچی با دامن مینی ژوپ و سبیل نیچه، یعنی نقش من تو فیلم زندگی سگی، روله جنازه که زنده است به همین سادگی، نفس کشیدن توی متن خسته با خط کشی، آخر قصه همس آخر سرکشی، یعنی نقش من تو فیلم زندگی سگی، روله جنازه که زنده است به همین سادگی، نفس کشیدن توی متن خسته با خط کشی، آخر قصه همس آخر سرکشی، دختر خاله محجبه یاد 7 سالگی، زیر پتو دکتر بازی و کشف یک سادگی، زن همسال مشکل جنسی شوهر بیکاره، 3 سال حبس توی آش نخورده سکس نیمه کاره، دوستی با دوست مامان و بیوه های تشنه لب، عاشق دختر همسایه فقط واسه یه شب، شبای عاشورا و فیلم پرنو خون خالی، شب شعر و روزای سگی و معشوق خیالی، حسرت بوسیدن لبت وسط خیابون، عقده هماغوشی با تو بی ترس زندون، دنبال کردن تو خیابون و کوچه خلوت، یه گل پژمرده با نام یا با 10 دقیقه صحبت، قلب 16 ساله که از ترس مأمور میزنه، مأمور اگه نبینه خانواده سرتون میزنه، یه بکارتی که معنیش واسط غریبه، غیرت داداش و بابا که حالا شدن غریبه، فرار و خیابون و اعتیاد و فحشا، قصه هایی که شاید تکراری شده واسه ما، مسیح اربدی کش با دستمال یزدی، مریم واسط چانسی نیست که به خونه برگردی، مریم بیوه و مریم بی حق هزانت، مریم بی ارث و مریم بی حق شهادت، مریم تو بنده واسه چند دونه امضا، مریمی که خودکشی شده توی بازداشتگاه، به نقش سیاهی لشکر تو فیلم راضی باش، چشاتو ببند و فقط به فکر بازی باش، خرشو از خود دست بکش افول کن، ببند دهنتو شرایطو قبول کن، این سنت پیغمبره بپذیر، زن یا مرد فرقی نمیکنه بمیر. یعنی نقش من تو فیلم زندگی سگی، روله جنازه که زنده است به همین سادگی، نفس کشیدن توی متن خسته با خط کشی، آخر قصه همس آخر سرکشی، یعنی نقش من تو فیلم زندگی سگی، روله جنازه که زنده است به همین سادگی، نفس کشیدن توی متن خسته با خط کشی، آخر قصه همس